اسنیر آهنگ قلب منی حامیمو دقت کنید که هرچیم الان بگم به تو یه گوشه از تموم حسمو کاملا واید صدا میده، یعنی شما اسنیر رو فقط از وسط و به شکل مونو نمیشنوید، کاملا یک صدای استریو و باز میشنوید. حالا توی این آهنگی که من داشتم میکس میکردم، صدای اسنیر صدایی که کاملا وسط قرار گرفته و من میخوام با میکس اسنیرم رو شبیه بکنم و نزدیک بکنم به اسنیر آهنگ حامیم. اول ببینیم اسنیر ما چجوری داره صدا میده. همونطوری که میبینید اصلا واید نیست. حالا اگه بخوایم وایدش کنیم چی کار میکنیم؟ اول 3 لاین ازش کپی میگیرم، داپلیکیتش میکنم، یکی از اون لاین ها رو میذارم وسط بمونه، 2 تای دیگه یکی رو کامل میدم به سمت راست و یکی دیگر هم کامل میدم به سمت چپ. اون لاینی که وسط مونده رو با اکولایزر های کات و لو کات میکنم. در واقع میخوام وسط فقط مید رنج اسنیر رو داشته باشم و یه فرکانس خوش صدا هم توش پیدا کردم که تقویت کردم. حالا بریم سراغ اون دوتایی که چپ و راستن. اونی که سمت راست قرار داره رو 15 میلی ثانیه تقریبا توش تأخیر ایجاد کردم و اونی که سمت چپ قرار داره رو هیچ تأخیری توش ایجاد نکردم. اسنیر سمت راست رو یه محدوده فرکانسی خوش صدا توش پیدا کردم، اونجوری تقویتش کردم و اسنیر سمت چپ رو هم به یک شکل دیگه 2 تا محدوده خوش صدای دیگه توش پیدا کردم و اونا رو تقویت کردم. پس در نتیجه الان اسنیری که وسط قرار گرفته با سمت راست و با سمت چپ هر سه تاشون EQ متفاوتی دارن، از نظر فرکانسی با هم دیگه فرق میکنن، ضمن اینکه اسنیر چپ و راست با هم دیگه تأخیر زمانی هم دارن. خب حالا همه این سه تا اسنیر رو با هم دیگه میدم توی یک باس و اون باس میشه اسنیر نهایی من. حالا بریم بیفور افتر این کاری که انجام دادیم رو گوش بدیم. قبلا اسنیر ما اینجوری صدا میداد، اما اسنیر جدیدمون اینجوری صدا میده. میبینید که دقیقاً مثل آهنگ حامیم اسنیر ما باز شد و واید شد. فقط یه نکته بسیار مهم توی این جور پروسس هایی که مید ساید هستن وجود داره که اونم بحث مونو کامپتیبیلیتیه که حتما باید خیلی دقیق اونو چک بکنید. توی کپشن توضیح دادم چطور میتونید این کار انجام بدید.